شکر و جلال از آن خداوند زنده ما عیسی مسیح، سرچشمه عشق و نیکویی. نام خود را جلال ده ای پادشاه، تنها نام خود را جلال ده ای شاه جلال. جانم او را می ستاید و لبهایم تنها برای او می سراید. ای سرود قوت من، ای ترانه هستی بخش شادی و آرامش من و دلیلی برای بودنهای من. ریشه های ضعیفم را در ایمان به تو گسترانیدم و شاخه هایم را در امید به تو افراشتم. چگونه نشتاید لبهایم چرا ای شاه شاهان؟ توی که ما را شاهزاد و محبوب خود دانی، نه بند و مطیع. چگونه سرود شادی نخوانم برای تو، چون که ما را وارث و شریک تمام نیکویی های خود دانی، به هیچ شرطی و به هیچ چشم داشتی. پس چه کسی سزاوار جلال است مگر خدای ما؟ و چه ما را مستحق چنین پاداش نموده است مگر فیض تو؟ آنگونه ما را لبریز ساختی از عشق و شالوم خود که چون چشمی جوشان دشمنان ما را نیست سیراب و ظلم آنها را به محبت مبدل نموده است. کدام پدری این چنین نیکو فرزند خود را آموخته است؟ آنچنان در محبت تو محو شده ایم که گر دنیا ما را خمیده سازد یا برای محو ساختن ما تلاش نماید، باکی نداریم. چنان کور ایستاده ایم و چون آهوی خرامان شادمانی و در تو سرود شادمانی و ستایش میخوانیم. هیچ چیز ما را آشفته نسازد و از هیچ چیز نخواهیم هراسید، چون دستان پدرمان و لبخند پر محبت او قلب ما را مستحکم ساخته است که بمانیم و خالق عشق باشیم همچون پدرش. معجزه شجاعت خود را از تو می دانیم، چون تو قوت های ما را نمایان و ضعف های ما را به قوت مبدل نموده. چه زیباست در تو یک بودن و در تو محو شدن.
گوش و چشم جان خود را به تو سپردن و تسلیم تو شدن. عاشقم و عاشق خواهیم ماند، عاشق پدری که عشق و حکمت او شاهزادگانی پرورانده است که نور و نمک و ستارگان درخشان جهانیان باشند. این است آنچه خدایی که شما را دوست می‌دارد می‌گوید. ممکن است کوه‌ها و تل‌ها در هم بریزند، اما محبت پایدار من برای تو هیچ وقت پایان نخواهد داشت و من به پیمان خودم برای صلح همیشه وفادار خواهم ماند. آمین.